سلام، به روی ماه دوستان خوبم. با طرز تهیه زرشک پلو با مرغ در خدمتتون هستم. داخل مرغ‌ها رو کاملا تمیز کردم و شستم. بعد با نمک و زعفران طعمدارشون میکنم. به مدت نیم ساعت بهش استراحت میدیم تا طعمدار بشه. بعد از نیم ساعت مرغ‌ها رو سرخ میکنیم. نمیخوایم زیاد سرخ کنیم. هر طرف رو به مدت 1 تا 2 دقیقه سرخ کنیم کافیه. روغنی که مرغ‌ها رو هم باش سرخ کردیم برای ادامه غذا ازش استفاده نمی کنیم و دور می ریزیمش. برای درست کردن سس پیاز رو به روغن اضافه می کنیم و میذاریم کمی سبک بشه. بعد از اینکه پیازها سبک شدن هویج و فلفل دلمه هم اضافه می کنیم و کمی تفت میدیم. نمک، زردچوبه، کمی پودر زیره، فلفل سیاه و فلفل قرمز هم اضافه می کنیم. بعد رب رو اضافه می کنیم و با حرارت کم تفت میدیم. خوش رنگ شدن سس یا خورشت ها به این مرحله بستگی داره. هرچی این مرحله رو درست‌تر و بهتر و با حوصله تر انجام بدین، سس یا خورشتتون خوش رنگ تر میشه. چند تا پرک لیمو اضافه میکنیم. میتونین از سرکه هم استفاده کنید. آب جوش رو اضافه میکنیم و میذاریم سسمون کمی یک دست بشه. بعد مرغ‌هایی که سرخ کردیم اضافه میکنیم و به مدت 2 الی 3 ساعت میذاریم جا بیفته. طی پخت چندین بار از سس روی مرغ‌ها بریزین که مزه سس به خورد مرغ‌ها بره. به کره زرشکایی که شستیم اضافه میکنیم و تفت میدیم. مقدار دقیق مواد رو توی قسمت دیسکریپشن براتون نوشتم. کمی شکر هم اضافه میکنیم. بفرمایید دوستان. نوش جان.